خیلی‌ها معتقدن اگه به ناموس دیگران نظر داشته باشن، کسانی هم هستن که به ناموس خودشون نظر بندازن و این میتونه همون قانون کارما باشه. سلام دوستان نازنینم، به کانال آینه عبرت خوش اومدید. داستان امشب واقعی و ارسالی از طرف کاربران هست. در دل کوهستان‌های دور افتاده، جایی که جاده‌ها خاکی‌اند و شب‌ها با صدای زوزه باد و سگ‌های روستا میگذره، خونه‌ای قدیمی و ساده وجود داشت. توی این خونه علی خان زندگی می‌کرد با دختر جوانش لیلا و مهری. مهری زن بابای لیلا بود. لیلا دختری بود که زیباییش مثل گل وحشی در دل کوه بود، اما متاسفانه این دختر ساده و مقداری شیرین عقل بود. مهری زنی بود تقریباً هم سن و سال علی خان و بیشتر از اون که مادر خونده باشه برای لیلا، مثل یک همخونه بود. لیلا بی تجربه و بی خبر از دنیای بیرون در دنیای خودش زندگی می کرد. نه گوشی هوشمند داشت، نه شبکه‌های اجتماعی. دنیاش محدود بود به کوه، گوسفندا و نگاه‌های گاه به گاه مردان روستا. یکی از این مردها به اسم ناصر همسایه‌شون بود. ناصر با همسرش اکرم و 2 فرزندش زندگی می‌کرد. کسی که همه فکر می‌کردن مرد خانواده است، اما در دلش چیزی تاریک پنهان بود. ناصر کم کم به لیلا نزدیک شد و از سادگی و بیریایی لیلا سوء استفاده کرد. برای لیلا حرفای شیرین میزد، بهش وعده‌های دروغین میداد. لیلا هم نمیفهمید که این مرد دنبال سوء استفاده است. بنابراین بهش اعتماد کرد و باهاش به پشت روستا رفت. ناصر گولش زد و بهش تعرض کرد. لیلا خیلی ساده بود، نمیفهمید ناصر چه بلایی سرش آورده. ناصر گفته بود به کسی چیزی نگه. اما بعد از مدتی شکم لیلا بالا اومد. اولش فکر میکردن مریض شده، اما بعد فهمیدن که لیلا بارداره. برادرای لیلا، حمید و جواد که توی شهر ساکن بودن، وقتی از ماجرا با خبر شدن اومدن روستا. از لیلا پرسیدن کی این بلا رو سرش آورده. اونم گفت که ناصر این کارو کرده. اونا هم از ناصر شکایت کردن. دادگاه ناصر رو به 100 ضربه شلاق محکوم کرد و حکم در وسط روستا اجرا شد. همه مردم روستا جمع شده بودن و شاهد شلاق خوردن ناصر بودن. ناصر دیگه جایی تو دل مردم روستا نداشت. انگشت نمای مردم شده بود، مجبور شد به شهر مهاجرت کنه. لیلای معصومم مونده بود با بچه‌ای که توی شکمش بود. بعد از چند ماه بچه به دنیا اومد. بچه رو به بهزیستی سپردن. چند سال بعد پیرمردی از روستاهای اطراف به خواستگاری لیلا اومد. خانواده‌اش راضی بودن و از لیلا خواستن تن به ازدواج بده. لیلا هم چاره‌ای جز قبول کردن نداشت و با اون پیرمرد که اسمش قاسم بود به روستای اونا رفتن و ازدواج کرد. اما ناصر یه خونه توی شهر اجاره کرد و خودش توی یک کارخونه تو شهر دیگه مشغول به کار شد. فاصلش با شهر خودشون زیاد نبود، بنابراین 2 هفته یک بار به خونه سر میزد. زندگی نسبتاً آرومی داشت. صاحب خونه یه پسر داشت به اسم بهرام. بهرام جوانی خوش زبان و بی‌پروا بود. وقتی متوجه شد ناصر 2 هفته یه بار به خونه سر میزنه، تصمیم گرفت با زنش اکرم طرح دوستی بریزه و رابطه پنهانی اکرم و بهرام شروع شد. مدتی با هم رابطه داشتن تا اینکه یه روز ناصر بدون اینکه خبر بده زودتر از وقت موعد به خونه برگشت. کلید داشت و بدون اینکه در بزنه در رو باز کرد. وارد خونه شد. بعد متوجه شد صداهایی از اتاق خواب میاد. رفت در رو باز کرد و دید زنش با بهرام خوابیده و در حال رابطه هستن. شروع به داد و هوار کرد و بعدش هم اکرم رو طلاق داد و زندگیش از هم پاشید. یه روز نشست و با خودش فکر کرد به اون دختر بیگناه و معصوم که حالا به اجبار زن یک پیرمرد شده بود. به زنش
که در جواب خیانتش بهش خیانت کرد، به زندگیش که با 2 بچه متلاشی شد و فهمید که کارما قانونی نانوشته. شاید در لحظه‌ای که ظلم می‌کنیم هیچ کس ما رو نبینه، اما روزی در لحظه‌ای که انتظارش رو نداریم همون ظلم به شکلی دیگه به سراغمون میاد. امیدوارم از این داستان خوشتون اومده باشه. لایک یادتون نره. برای داستان‌های واقعی بیشتر کانال رو دنبال کنید و نظرتون رو زیر همین ویدیو برام بنویسید. شما چی فکر میکنید؟ آیا کارما واقعا وجود داره یا این فقط یه تصادف تلخ بود؟